سلام خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. در این پست قرار من همه چیز در مورد قابلیت‌های ویژه نات پیکسل توضیح بدم. 3 تا قابلیت پینت کن، TNT یا دینامیت و فست چارج. پیشنهاد میکنم اگر قسمت‌های 1 و 2 آموزش نات پیکسل رو ندیدید حتما داخل پیج ما مشاهده کنید. از 0 تا 100 به زبان خیلی ساده و حرفه‌ای به شما آموزش دادم و همینطور اگر پیج ما رو تا الان سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید، چون ما بهترین ایردراپ ها رو براتون معرفی میکنیم و همینطور آموزش‌هایی به زبان خیلی ساده براتون میذاریم. در ضمن اگر نات پیکسل براتون خوب باز نمیشه یا آموزش فیلتر شکن بسیار خوب داخل پیج گذاشتم، حتما اون رو مشاهده کنید و این فیلتر شکن رایگان رو روی موبایل یا کامپیوترتون نصب کنید. بریم سراغ آموزش. قراره در این آموزش من به شما کامل توضیح بدم که اینها چی هستن، چجوری کار میکنن، آیا خریدشون منطقی هست یا خیر. ببینید این بالا اگر نگاه کنید عکسی ستاره هست. تلگرام اومده یه واحدی ساخته به نام استار. شما میتونید با استفاده از استار داخل نرم افزارهای تلگرام، مینی اپ‌هاش و بازیاش خیلی راحت خرید کنید. پس این استاره یه جورای واحد خرید و فروش داخل تلگرامه. اگر روش کلیک کنید نوشته استار شاپ. داخل این استار شاپ اومده تخفیف خیلی خوبی داده. هرچند من شخصا تحت هیچ شرایطی توصیه میکنم از اینا خرید نکنید، چون منطقی نیست. حالا در ادامه بیشتر توضیح میدم. حالا من خدمت شما توضیح میدم هر کدوم از اینها چجوری کار میکنن، هزینهشون چقدره و آیا به صرفه هست و منطقی است بخریم یا خیر. اولیش رستورینگ چارجه که قیمت فعلیش رو زده 32 تا استار. اگر شما بخواین استار رو از سایت های ایرانی خرید کنید، در حال حاضر هر استاری تقریبا میشه گفت 1000 تومنه. یه مقدار بیشتر ممکنه پاتون حساب بشه. 32 تا استار رو ما تقریبا میتونیم بگیم 35000 تومن تا 40000 تومن قیمتش پاتون در میاد. رستورینگ چارج چیکار میکنه؟ میاد در لحظه ظرفیت انرژی لیمیت شما رو پر میکنه. مثلا انرژی لیمیت من 10 تا فضای ذخیره سازی انرژی داره و ازشون استفاده کردم و خالی شده. مثل این میمونه که 40000 تومان پرداخت کنم و در لحظه هر 10 تا دوباره شارژ بشن. به جای اینکه بیام یه ساعت صبر کنم که 10 تا دوباره شارژ بشن، روی انرژی لیمیت کلیک میکنم و پرداخت رو انجام میدم. مورد دوم پینت کن هست. ببینید چی نوشته، یک فضای 3x3 رنگی و در نهایت شما گفته که پیکسل ها رو دریافت میکنید. بریم روی تصویر من توضیح بدم خدمتتون. فرض کنید که من این پینت کن رو بخرم. خب یه دونه پینت کن بخرم. یک 3x3 میشه مساحتش چقدر؟ 3 تا 9 تا، یعنی 9 تا پیکسل به ما میده. یعنی من اگر این رو بخرم به جای اینکه اینجا کلیک کنم یه پیکسل رنگ بشه، یه محدوده 9 پیکسلی رنگ میشه و به ما چقدر اضافه میکنه؟ چند تا پیکسل اضافه میکنه؟ این بستگی داره لول اون پینت ریواردتون چقدر باشه. لول پینت ریوارد رو اینجا ببینید، از من که مکسیموم هست به ازای هر پیکسل حدود 4 تا پی ایکس پرداخت میکنه. خب 3 تا میشه 9 تا، درسته؟ 4 9 تا میشه 36 تا. یعنی در بالاترین حالتش اگر شما یک پینت کن بزنید 36 تا پیکسل دریافت میکنید. اگر به نظرتون منطقیه که 40000 تومان بدید و 36 تا دونه به این اضافه بشه، خب بخرید. به نظر من نه تنها منطقی نیست، یه مقدار احمقانه هم هست. مورد دوم TNT هست. نوشته که یک انفجار 5x5 و در نهایت شما پیکسل ها رو دریافت میکنید. وقتی که این رو بخرید یه محدوده روی صفحه انتخاب میکنید و یه محدوده 5x5 که میشه 25 تا پیکسل رو سیاه میکنه و یک علامت انفجار هم روی صفحه مشخص میشه. مثل اینجا ببینید به این شکل. الان ببینید اینا 5x5 هن. خب چقدر پی ایکس دریافت میکنیم؟ با توجه به اکانت خودم میگم 5 تا 25 تا. خب 25 تا پیکسل رو صفحه رنگ میشه و من پینت ریواردم 4 ضرب در 25 میشه 100 تا. یعنی من به ازای خریدن هر TNT 100 تا به این اضافه میشه. حالا چقدر پام میفته؟ 64 تا ستاره نیاز داره. تو سایت های ایرانی 70 تا ستاره رو بخوایم بخرین تقریبا 80 تا 90000 تومان پاتون میفته. یعنی به ازای تقریبا 80000 تومان شما 100 تا پی ایکس دریافت میکنید. باز هم به نظر من منطقی نیست 80000 تومان بدی 100 تا پیکسل دریافت کنی. این یکی رو هم قبلا توضیح دادم خدمتتون که میاد این 10 تا انرژی شما رو تکمیل میکنه. حالا اجازه بدید من این انرژیامو مصرف کنم. یکم این رو غیر شفاف میکنم که یه مقدار کمک این صفحه‌مون رو هم کنم. ببینید الان اینجا
اینا نباید باشن دیگه، درسته؟ پس من میام اینا رو از بین میبرم. فرقی نمیکنه دوستان، شما میتونید اصلا روی فضای خالی همینجا هم کلیک کنید، امتیازتون رو میگیرید. الان ببینید انرژی من چقدر صفره. به محض این که بیام اون 40,000 تومان رو بپردازم یا 32 تا استار رو بپردازم، این 10 تا دوباره تکمیل میشن. خب بریم قابلیت های دیگه هم ببینیم. قابلیت بعدی قطره چکون هست. این قطره چکونه به درد کسایی میخوره که خیلی تمرکزشون رو گذاشتن رو این شکلی که اسکواد باید طراحی کنه. این شکل اسکواد رو ببینید، مثلا شکل اسکواد ما یه همچین چیزیه. من بخوام مثلا اینجا رو، مثلا تصور کنید که اینجا خراب شده، من بخوام اینجا رو درست کنم، باید بیام اینجا مثلا رنگی دقیق اینجا رو پیدا کنم و ببینم کدوم پاک شده. من بخوام این رو اصلاح کنم، باید بیام اینجا بگردم ببینم کدوم یکی از این رنگا پاک شده. خیلی باید دقت کرد که رنگ رو درست انتخاب کنیم. اما اگر این رو بخرید خیلی کارتون راحت میشه، یعنی دیگه نیازی نیست که فکر کنید، کافیه که هر جا کلیک کنید خودش مستقیم همون رنگ درست اسکواد رو انتخاب میکنه، یعنی بدون نیاز به اینکه شما رنگی رو انتخاب کنید. خب همونطور که میبینید قیمتش هم قیمت خوبی نیست، 140-50 هزار تومنه. منطقی نیست خریدش. کلا خرج کردن پول برای ایردراپ منطقی نیست. ما اومدیم یه بازی کنیم، اگر پول داد چه بهتر، اگر نداد مهم نیست دیگه. نیومدیم که یه چیزی از جیبمون هم بذاریم. پس من تحت هیچ شرایطی توصیه نمی‌کنم از این خریدها انجام بدید. بعد این نوشته پینت پیکسل وید سینگل تاچ، یعنی شما هر جا کلیک کنید رنگش میکنه، دیگه نیازی نیست مثلا روی این پینت کلیک کنید رنگ انتخاب کنید و اینجور چیزا. به نظر من خرید هیچ کدوم از این گزینه‌ها منطقی نیست. اما اگر به هر حال شما مثلا با یکی از دوستاتون رقابت دارید، میخواین از هم جلو بزنید، منطقی ترین گزینه همین دینامیت هست. یعنی شما بیاین حدوداً 70 تومن پرداخت کنید و 100 تا به پی ایکس هاتون اضافه بشه. اگر 700,000 تومن پرداخت کنید 1000 تا به پی ایکس هاتون اضافه میشه. به هر حال این انتخاب خودتونه. من در این ویدیو خواستم همه موارد رو توضیح بدم که جایی براتون نقطه گنگ باقی نمونه. البته یه مورد دیگه هم خدمتتون توضیح بدم دوستان. الان شما این صفحه رو ببینید، انفجارهای مختلفی جای مختلفش میبینید. خب بعضی وقتا میبینید 100 تا انفجار روی نقشه شما رخ داد. باید خدمتتون بگم خیلی از این نویزهای روی صفحه ایجاد میشه، خیلی از این انفجارهای روی صفحه ایجاد میشن توسط بات‌های نات پیکسل صورت میگیرن. این به این معنیه که همه این نقاط و انفجارها رو افراد انجام نمیدن و 90% توسط ربات‌های خود نات پیکسل انجام میگیره. حالا منبع حرفم کجاست؟ چیزی که خود نات پیکسل داخل توییترش گفته که ما یه سری ربات‌ها داریم که نویز ایجاد میکنن. پس این انفجارها به این معنا نیست که خیلی از افراد اومدن TNT خریدن، دینامیت خریدن. خیلیشون توسط ربات‌ها انجام میشن. امیدوارم موفق باشید.